من بخورم دیگه با منم بره بخور بگو مازم با منم بره بخور تمام یه هویج بخور بابا هویج نمیخوریم بنده خدا هویج بهش میدی امتحان کنه به شاخ بزنی بزن بخورم من بخورم یه گوز گاز میگیرم رفیق نیستی ها مثل اندی کارای اندی رو میکنه من بخورم دیگه منم بخورم تمام چی کار دیگه یه ذره من بخورم وات اون یکی آماده با دست همون با دست نمیشه تو بخور آفرین گجا تو هم مثل عمو رضا بکن دماغت عوض و دماغت بوس کن بابا جان نیکا منو نگاه نگاه کن کن رضا چیکار کنه نیکا منو نگاه کن ببین یاد بگیر نیکا خیلی مالی میخوام اینو last time بگیرمشو واسه چقدر گناه داره بگی مثلا هنوز میخوام اینا هویج بدی میگه گردش اینجوری کنه Do it نیکا میترسم از چی میترسی؟ نیکا اینجا رو ببین دماغ منو میخوره نیکا نگاه کن نیکا اومدن نیکا سراغت Oh my god یونه اکبر بیا پایین یونه اکبر آقا Oh my god نیکا نیکا رفت اون وقت برو بونه به داره جونم کنم بیا هویج بکنی یا این نه هویجی نیستن اینا بیا بابا ول کاره اکی یکی میره تو هم میگیری ازشون ای مرغ عشق دوز رضا اونو تو ببر خونه دیگه رضا با اون بست فرند چطوری تو؟ چی شد؟